اگه یه شهابسنگ بزرگ با زمین برخورد بکنه چه اتفاقی میفته؟ تصور کن همین الان یه شهابسنگ غول پیکر داره به زمین نزدیک میشه. نه مثل فیلم‌های هالیوودی. توی واقعیت اینو تصور کن. چی میشه؟ زمین نابود میشه؟ همه چی تموم میشه؟ یا هنوز فرصت نجات هست؟ بیا تا مرحله به مرحله ساده و واضح بهت بگم دقیقاً چه اتفاقی میفته. مرحله 1 تشخیص اولیه است. اولین زنگ خطر. وقتی یک شهابسنگ بزرگ وارد محدوده رصد بشه، تلسکوپ‌های قدرتمندی مثل پنستار و نووایز که برای چنین شرایطی آماده شدن سریع پیداش میکنن. دانشمندان مسیرش رو چند بار حساب میکنن. سرعت، اندازه و احتمال برخوردش رو دقیق بررسی میکنن. پس یک جسم بزرگ یهو از توی آسمون سر کله‌اش پیدا نمیشه. حداقل از چند هفته قبل تا چند ماه قبل با خبر میشیم. مرحله 2 تایید خطر، همون عدد جادویی که براش در نظر میگیریم. اگر احتمال برخورد حتی 1% هم باشه، دنیا میره روی حالت اضطراری. تمام مراکز فضایی دنیا محاسبات رو چک میکنن. کجا ممکنه برخورد بکنه، سرعتش چقدره، اندازش چقدره و قدرت تخریبش چقدر میتونه باشه. هر سانتیمتر اطلاعات ارزشمنده، چرا که اینجا داریم در مورد چیزی صحبت میکنیم که میتونه آینده زمین و بشر رو عوض کنه. مرحله 3 اقدام دفاعی، نابود کردن یا منحرف کردن. اینجاست که عملیات فضایی وارد بازی میشن. دانشمندا چند راه دارن. 1 انحراف با ضربه، مثل مأموریت دارت که قبلا موفق بوده. یه فضاپیما با سرعت بالا به سیارک برخورد میکنه و مسیرش چند درجه تغییر میکنه. همین چند درجه تغییر میتونه برخورد رو کامل از بین ببره. 2 استفاده از جاذبه فضاپیما. یه فضاپیما نزدیک سیارک حرکت میکنه و با کمک نیروی گرانش کم کم مسیرش رو تغییر میده. این کار زمان میخواد ولی امن و دقیقه. 3 انفجار کنترل شده. نه مثل فیلم ها که کل سیارک رو منفجر کنن. یک انفجار سطحی که کمی مسیرش رو تغییر بده. این آخرین انتخابه. مرحله 4 بدترین سناریو. اگه به زمین برسه چی؟ خب حالا بیا فرض کنیم هیچ اقدامی جواب نداد و سیارک جدی به زمین نزدیک شد. توی این سناریو اندازه مهمترین عامل تخریبه. اگر اندازش 10 الی 50 متر باشه توی جو میترکه و یک موج شوک ایجاد میکنه، مثل حادثه‌ای که توی یکی از شهرهای روسیه رخ داد. خسارتش محلیه اما جهانی نیست. اگر اندازش 100 الی 300 متر باشه میتونه یک شهر رو با خاک یکسان کنه، امواج شوک ایجاد کنه، آتش سوزی و لرزش شدید. 10 کیلومتر مربع آسیب جدی میبینه. اگر اندازش 1 کیلومتر یا بیشتر باشه این همان سناریوی تهدید جهانیه. باعث ایجاد دهانه عظیم روی زمین و پرتاب گرد و غبار به جو میشه. تغییر اقلیم چند ساله و نابودی کشاورزی. اثراتی شبیه انقراض دایناسورها، نه به اون اندازه ولی شبیهش. مرحله 5 برخورد و اثرات بلند مدتش. اگر واقعا یک شهابسنگ بزرگ با زمین برخورد کنه دنیا برای سالها تغییر میکنه. آسمان تاریک میشه، بارش‌ها غیرعادی میشن، دما کاهش پیدا میکنه، بسیاری از حیوانات و گیاهان از بین میرن و اقتصاد جهانی سقوط میکنه. اما مهمه بدونی احتمال برخورد یه شهابسنگ خیلی بزرگ با زمین تقریباً صفره، ولی احتمال برخورد اجسام کوچیک همیشه وجود داره. برای همین دانشمندا همیشه آسمون رو زیر نظر دارن. ما در دنیایی زندگی میکنیم که هر روز صدها سنگ فضایی از کنارمون رد میشن. بعضیاشون کوچیکن ولی بعضیاشون بزرگ و خطرناک. ولی چیزی که ما را قوی نگه داشته دانشه. تا وقتی که چشممون به آسمون دوخته، تا وقتی که داریم یاد میگیریم و رصد میکنیم، زمین امن‌ترین جای ممکن باقی میمونه. اگر دقت کرده باشید توی این ویدیو بارها کلمه شهابسنگ و سیارک شنیدید. اگر میخواید بدونید فرقشون چیه، توصیه میکنم این ویدیو رو حتما ببینید.